با شاد باشی دوباره به مناسبت ایام نوروزی به شما هموطنان عزیزمون، همچنین شاد باش میگم خدمت شاپور عزیزم که یکی از برنامه گذاران شبکه شادی تیوی هستن. به شما نیز تبریک میگیم این ایام رو. خوشحال هستیم که دعوت ما رو پذیرفتید و تشریف آورید، در خدمتون باشیم. سال خوبی داشته باشین. درود به هموطنان عزیزم، به خجسته باد بهار نوروزی 1396 به همه شما مبارک باد. امیدوارم که سالی پر از برکت، آرامش و شادی در خانواده‌هاتون باشه. آمین آمین. شما که الان دوباره میخواید سعی کنید گیلک، این برنامه شما نیست که دوباره میخواید گیلکی صحبت کنید. البته حالا خیلی کردم، باز برنامه خودم داشتم میرفتم توی گیلکی دیگه منو ندیدی. ولی میخواید لطف کنید بازم به زبان گیلکی هم به عزیزان تبریک بگید. گیلونین عزیز، لایجونین عزیز، عید به شما تبریک گونم. امیدوارم که هر جای گیلون زمین نیستن و هر جای دنیا ایستن شما خوش بگذره، دلتون شاد بون، همیشه شاد و پیروز ببین در نام خداوند. آمین آمین آمین. واقعا خداش شاپور عزیز اصیل دیگه، یک ایرانی اصیل هست که متعلقه به همون جایی که بوده مونده و هستش. خداش ما فقط همه چی رو از دست دادیم، ولی این لهجه رو اگه اینم از دست بدیم دیگه همه چی هویت ما رفت. خداش که در مسیح یک هویت تازه داریم. آمین. که اون عشق مسیح هست به ما و به مملکتمون، به مردم عزیزمون هست. بله. و این عشقی از همیشگیه. بله. و جاودانه هستش. خدا رو شکر. خب بشنویم از شما شاپور جان، با توجه به اینکه چند سال هست الان از ایران شما دور هستید. حدوداً یه چیزی از سال 1995 اومدم بیرون. بله. الان حدود یه چیزی فکر کنم 20 20 سال میشه. بله 21 سال تقریبا که از ایران به دوریم. 10 سال پیش البته ایران رفتم. بله. ولی از اون به بعد دیگه نرفتم. بله. جای ما خالی واقعا، اونجا که الان داریم آجیل میخوریم میریم میمونی خوش میگذره بهتون، جای ما رو خالی بکنین. بله. حقیقتا قلب ما با شما ایرانی ها. آمین. با ایرانه. آمین آمین. میخوام ببینم چه همه ما خاطرات داریم از ایام نوروز، به طور خاص در دوران کودکی بود چه خاطرات خواهیم داشت، اما چه قسمتی از اون ایام نوروز برای شما هنوز یک خاطره زنده است و دوست داری دوباره برگردی تو اون قسمت و اون فضا رو دوباره ببینی، تجربه کنی؟ برادر رسول، بیشتر من الان چون بچه هم اینجا بزرگ شدن، بیشتر اون کودکی به یادم میاد. که بچه های من ندیدن هنوز اون کودکیه که توی ایران بود و پسر بزرگم اصلا ایران نرفته تا حالا مدت 20 ساله. درست. بچه های من یه بار رفتن ولی کلن خب اینجا بزرگ شدن. درست. ولی هیچ جا بهتر از اون خاطرات و کودکی نیست. درست. مثلا بابا و مامان دستتو میگرفتن میرفتی مثلا خونه خاله، دایی، عمو، بعد دنبال چی بودین؟ توی پاکت 30 ریال یک قرونی براتون بیزاره حال بکنی. 30 تا یک قرونی میذاشت. 30 تا یک قرونی میذاشت. یعنی اونجا رسم بود که توی پاکت مثلا بعضی تو پاکت سیگار مینداختن، بعضی این چیزا مثلا جالب. خیلی جالب بود. درست. یا یه 5 زاری یا یه تومانی بهتون میدادن، خب خیلی پول بود. 30 تا یک قرونی خیلی پول بود. بله یادم. بعد با این پولم میرفتیم، چی ذوقی داشتیم. میرفتیم مثلا تو لایجان، که تو لایجان بزرگ شدم میرفتم پیش عمو حسین، که بچه های شاید پردسر اونا الان بدونن این چیزی که دارم میگم. میرفتیم اونجا جاتون خالی، لوبیا پخته با نون که واقعا عطر طعم اون زمان داشت میخوردیم. لقره شادی خوبی داشتیم. اون موقع قلب ما واقعا شاد بود و بعدم واقعا هم اون چیزی بود که صاف ساده بودیم. ده. نه الان هم که اینقدر بدبختی و بیچارگی، هر قولی که به قول شما به ما میدن هم همه عمل نمیکنن. که این جمهوری اسلامی باید یه پولی به ما بده. قول به همه داده، نه به من. خب دولت جمهوری اسلامی شما چی خاطره داری؟ فقط وعده داده. خب منم همچنین، منم مثل شما دوران کودکی، حالا
زمان من یادم هستش که اون کمترین پولی که یادم هست اون اوایل همون دشه‌ای بود، حالا بعضی هم میگن دهشایی، دشه‌ای بود که من یادم هست دشه‌ای رو ما میگرفتیم یه مداد سوسمار میگرفتیم. بله. یادت باشه بعد یه دونه از این آب نبات های چوبی میگفتن خوشمزه بود، یعنی اگه الان ما بخوریم به درایی ما دهنمون دو تا دندونم روشه، اینقدر صفر بود، میرم لای دندونا. و بله. یادم هستش که اون زمان اگر اشتباه نکنم یه تومنی اسکناسی بوده، دو تومنی اسکناسی بودش. بله، البته پنجزاری به ما نمیخوره. آره نه پنجزاری من یه تومنی من دیدم. بله، یه تومنی اسکناسی بودش اینا که بابا سن ما بالا نیستا. بله. هنوز به سن 50 نرسیدیم. بله فاکتور خیلی گرفته. ولی همه ماها واقعا خاطرات خوبی داریم از اون دوران و حقیقتا روح هم رضا شاه بزرگ و هم محمد رضا شاه بزرگ شاد باشه که خیلی محبت کردن. من یادم هست پدر بزرگم با اینکه شخصیت مذهبی بودش در شهر قم، وقتی تحولات داشت انجام میشد همیشه پدرم نصیحت میکرد، میگفت تو نمیدونی این پدر و پسر چقدر به مملکت ایران خدمت کردن، ما نه بهداشتی داشتیم نه مدرسه ای بود. و خیلی جالبه میگم یه شخص مذهبی بود، ولی میگفت هر عملی که این پدر و پسر انجام میدادن برای اینکه کشور آباد بشه، بله، بزرگترین دشمنان و مخالفینش آخونده بودن. برای آب لوله کشی میگفت مخالف بودن، برای واکسن میگفت اینا مخالف بودن. و این چیزا رو خب یادم هست، میگم همیشه به پدرم اون سالهای قبل از انقلاب پند و نصیحت میداد که به دنبال این آخوندا نرید. بله. حالا ایمانت یه چیز دیگه ای هست، این صحبت که اون میکرد، باور یه چیز دیگه ای هست، اما به دنبال آخوند نرو. و دیدیم که واقعا بهترین خاطرات ما از این رو هستش که خود من. بله. که زیر 16 سال بودم، 15-16 سال بودم، بهترین خاطرات که من از ایران دارم بازم برمیگرده به همون دوران. و فکر کنم اکثر ماها که توی چنین سنی هستیم، بله، بهترین خاطراتمون اون زمان بوده. و تصورم هست بعد از انقلاب خاطره خوبی نباید ما داشته باشیم. خاطرات خوب ما بعد از انقلاب با خانواده ها و نزدیکی و اینا، اگر انقدر اذیت زمان جنگ بود و بعد از جنگ گرونی ها، مشکلات، و مسلما یه عده‌ای به عنوان کسایی که نزدیکان بودن به قدرت و مقام که دولت جمهوری اسلامی مهیا کرده، اونها از یک امکاناتی استفاده کردن که برای اونها یه خاطرات خوبی میتونه باشه که بله متاسفانه در قبالش ظلم و ستنگ بوده که مردم بوده. اما من فلودایه دارم این سوالا رو میکنم از شاپور جان. میخوام ببینم شاپور جان، یادت هست ایدی که از یکی گرفته باشی و اون ایدی واقعا بهت چسبیده، یه چیز خوبی از خریدی، چنین خاطره داری یا نداری؟ من خاطره ندارم از این، برای اینکه اون کودکی اون موقع اینقدر میدونی در یه حالتی بودی که مثلا ایدی میگرفتی دنبال مثلا چیزایی نبودی. چکار میکردی؟ آخه ایدی تو چکار میکردی؟ ایدی ها رو بیشتر میخوردیم. آه یعنی چی؟ باقی مثلا غذا میخوردیم، شکلات میگرفتیم، فلان میکردیم. آه. یا سینما میرفتیم، 5000 میدادیم سینما میرفتیم. خیلی خاطره بود. 5000 میدادیم میرفتیم سینما. بله، یه دو ساعتی اونجا میشستیم. بعضی موقع از مدرسه فرار میکردیم میرفتیم سینما. با پول عیدیه. بعد مسئله اینه، الان ولی بچه ها این چیزا نیست. شما عیدی بدین یا با این تکنولوژی جدید میخوان آیفون بخرن یا کامپیوتر بخرن یا یه چیزای جدید تکنولوژی بخرن، مال ما عوض شده، فرق میکنه. ولی اون موقع واقعا اون صفایی که در مردم بود اصلا اون یه چیزی دیگه بود. درست. الان شما میبینین همه همدیگر رو دارن داغون میکنن، روی اعصابشون میرن یا ناراحتن از دستی که فشار زندگی بیش از حد، مردم همه ناراحتن. مثلا شما بگونی الان یه پسته اونجا چقدر کیلویی؟ نمیدونم ولی شنیدم حتی خیلی از فروشندگان آجیل اومدن به صورتی که دارن وام میدن به مردم شما که بتونن اینو. ولی اینکه درست به چند کیلو آجیل بخریم باید وام بگیریم. آره، همین به موضوعی اشاره کردی که حقیقتا همبستگی توی فامیلا بسیار بود.
و ایام عید من یادم هست، خب ما من بزرگشهر تهران از ساعت قم به دنیا آمدم، ولی یادم هست زمانی که عید میشد پدر ما بعد دو سه روز که میگذشت میرفتیم قم شهرستان و حتی ما رو تو کوچه پس کوچه هایی میبرد که ما اون افراد رو نمیشناختیم. میگو آره این همسایه قدیممون بوده، از خاطره برای تو آره بود. یعنی همه جا ما رو میبرد و وقتی هم که ما تهران بودیم خیلی از شهرستان میمدن که واقعا ما نمیشناختیم، ولی انگار این دید و بازدید چقدر مهم بود واقعا خیلی مهم و اینکه این رابطه ها باشه. ولی خب متاسفانه بعد از انقلاب اون نظام اسلامی و یا فرق نمیکنه نظام کمونیستی دیگه، نظام اسلامی و همون نظام باورهای ایدئولوژی کمونیستی بود که در کشورهای شوروی داشتن تحت استعمار کشورهای کمونیستی بود، تحت ظلم و ستم بودن، نوعها یکی هستن، اون عاطفه رو از بین میبرن، اون احساس محبت در این دوتا نظام از بین میره. ولی خب ایام عید هست، نریم دیگه خیلی اون طرف دیگه اون آره. بریم بریم با هم دیگه اگه موافق هستین. بله اگر موافق هستین عزیزان بریم با هم دیگه یک موزیک ویدیو رو میبینیم به مناسبت همین ایام، به انتخاب کارگردان عزیزمون، و برمیگردیم با شما هموطنان عزیز خواهیم بود. نگیریم از بهار
نکوبیم شیشه غم را به سر، هفت رنگش می شود هفت آدم. با درود مجدد خدمت شما هموطنان عزیزمون، همان گونه که آگاه و مستظر هستید در ایام نوروزی هستیم و برنامه‌های ویژه‌ای که داریم با مهمانانی که دعوت می‌کنیم تا بتوانیم واقعا آنچه که باعث برکت و قوت و شادی و یا خاطره هست برای شما عزیزان داشته باشیم. با برادر عزیزم شاپور جان هستیم که به قولی برنامه خودش یه گپی با هم دیگه زدیم در رابطه با کله گپی زدیم در گپ خودمونی. بله، گپ خودمونی در رابطه با ایام عید و نوروز از دوران کودکی. اما من میخوام از شاپور جان سوال کنم، آیا در طول این سالهایی که پشت سر گذروندی، خب به طور خاص سال گذشته، تصور میکنی چه موضوعی بوده که تمرکز شما رو به اون سمت دوخته و باید توی این سال جدید اصلاح بشیم، باید توی جایگاهی قرار بگیریم که واقعا بگیم دیگه اون مشکل و اون نقطه ضعف رو ما نداشته باشیم؟ آیا موضوعی هست؟ مهمترینش به نظر من بدقولیه، چون بدقولی همه چی میاره، بی محبتی میاره. وقتی من شما یه قولی به من میدین، من میام اون قول میگم برادر رسول شما این روز با من این قول دادین 10000 دلار به من بدین، ندادین، چرا نریختین؟ مثلا میگم بله من که چنین چیزی نبوده، تعجب کردم گفتم من گفتم من چیزی قول ندادم. ولی خیلی اصلا من اون موقع هم از زمان شام اینجوری بود، ولی زمان شاه خیلی بهتر بود. مردم قولی که به من میدادن یه دونه سبیل خودشونو میکندن، اون قول میدادن اجرا میکردن. ولی الان بدقولیا به حدی شده که این بدقولیا زندگی ها هم به هم زده. کلام خدا میگه که بله شما بله باشه، نه شما نه. برای اینکه شما وقتی به یه نفر بله میگین دلش شاد میکنین، روی اون بله شما برنامه ریزی میشه. یعنی شما مثلا میگم باز اون 10000 دلار میگم اگه بفهم بدی، من فکر کنم شما تا آخر برنامه میخواد یه 10000 دلار از ما بگیری. میگم اگه اون 10000 دلار رو به من قول دادین که بهتون بدم، اگه واقعا من روی اون برنامه ریزی میکنم یا هر حرف دیگه میگین آقا من مثلا یه کاری برات انجام میدم، یه کار خیلی کوچیک، وقتی اون کار انجام نمیشه دلم شکسته میشه. درست. همه چی برنامه های زندگی من به هم میخوره. درست. زندگی بعد وقتی من به هم بخورم میرم توی خانوادم، اون اخلاق میبرم توی خانواده، اخلاق خانواده به هم میخوره. یعنی همه چی اینجا دیگرگون میشه. به نظرم اتفاقا این که فرمودید در انجیل متا 5 اگر اشتباه نکنم، میخواد یه نگاهی بکنیم متا 5:38 باید باشه که عیسی مسیح نسبت به موضوعی که برادرم فرمودن و کلام خداوند حتی اونجایی که میگه قسم نخوریم، نسبت به اینه که آنچه که میگیم بتونیم انجام بدیم، گذشته از اینکه بله 5:38 رو بیاریم، امیدوارم درست گفته باشم. گفته شده که اگه کسی چشم دیگری را کور کند باید چشم او را 38 اشتباهه. بله خب بخونید داداش. کور کند باید چشم او را کور کرد و اگر دندان کسی را بشکند. 37 رو بخونید میخوای؟ میخوام 37 باشه. بله. همین 36 به سر خود نیز قسم نخورید. آها بله. زیرا قادر نیستی مویی را سفید یا سیاه گردانید. فقط بگو بله یا نه. بله. همین کافی است. اما اگر برای سخنی که میگویی قسم بخوری، نشان میده که نیرنگی در کار است. بله. پس بنابراین حالا اینجا داره دو سه تا پند رو در کنار هم قرار میده مسیح میگه، ولی همین که گفتم وقتی میگیم نه ما باید نباشه بله ما، یعنی آنچه که میگیم پایدار بمونیم. لزومی هم نداره ما قسم بخوری، بلکه بدونیم که موضوع عهدداری چقدر مهم هستش. حالا ایشون بلا فاصله گفتن 10000 دلار که من که به شما قول دادم 10000 دلار میدم. یاد جوکی افتادم، پسر رو میکنه به پدرش و میگه بابا میتونی من این ماه 1000 دلار بدی؟ بابا صداش میره بالا میگه تو 800 دلار میخوای چیکار کنی؟ جوون 15 16 ساله به من بگو با 500 دلار همینجوری چه موقعیت برای خود مهیا کنی که من نمیدونم این چه حرفیه، 300 دلار من کجا بیارم به تو بدم؟
اصلا حرفشو نزن. اگه من 200 دلار پول داشتم الان وضعیتم خیلی خوب بودش اینا، حالا از من 100 دلار پول میخواد. عجب و بس دست میگه تو جیبش 50 دلار، آره یه دونه 10 دلاری میده میگه برو بقیهش هم بردو برام هم بیاده. حالا چیزی که هستش گاهی هستش که ما قولا و وعده های رو میدیم اما بعد میخوایم حالا یا نمیتونیم انجام بدیم، به نوع اصطلاح خیلی ساده ماسمالی میکنیم و اجازه نمیدیم واقعا در اون راستی باشیم. اتفاقا وقتی ما به کلام خدا رجوع میکنیم میبینیم اولین اتفاق بدی که در باغ عدن میفته و رابطه انسان و خدا رو خراب میکنه و این رابطه رو قطع میکنه در اصل عهد شکنی هست. بله. چرا که آدم و حوا به خدا قول دادن از درخت نیک و بد و درخت حیات نیز از میوه اون استفاده نکنن، از همونجا عهد شکنی. بله. همونجا بود که اینها عهد شکنی کردن. بله. و میبینیم که تمام مسیر زندگی انسان ها به خاطر عهد شکنیه، به خاطر عهد شکنی طلاق ها ایجاد میشه، به خاطر عهد شکنی هست باعث دلسردی ها میشه، جدایی ها میشه، حتی بین دوستان، بین همکاران. بله. بین خواهر و برادران که اون چرا از هم انتظارایی دارن، به اسلام ما ایرانی هم میگیم از طب انتظار داریم، چون که از اون قول و وعده که از سخن او، از حسی که از اون گرفته نسبت به رابطهش داشته. بله. و اینجا وقتی من اون عهد شکسته میشه اون شخص دیگه نمیتونه توی اون جایگاه رابطه قبلی قرار بگیره. بله. اما بریم با به عنوان یه برکت برای هموطن از نامه عبرانیان رو بیایید لطفا. نامه عبرانیان میدونم که نویسنده نامه عبرانیان مشخص نیستش، هستن بعضی از مفسرین کتاب مقدس بر این باور هستن که میتواند پولس رسول باشه نامه عبرانیان، ولی که چیزی که هستش دقیقاً 13 همون باب 13 همونجا بخواد از اول بخونیم یه نگاهی میخواد از آیه بخواد بخون بخواد از همون از اول ما بخونید، همون اول بخونید. چند اندرز مفید. بله مرسی. محبت برادرانه را در میان خود ادامه دهید. آمین. پس از همین ابتدا محبت برادرانه یعنی یک زنجیری که بره. هرگز از هم گسسته نخواهد شد. ما وقتی صحبت از برادران می‌بینیم می‌کنیم توی کتاب مقدس میشه، برادران در اصل یعنی ایمانداران، موضوع مرد و زن نیستش. بله. یعنی ایماندارانی که با هم متحدن نسبت به یک موضوع و یک هدف فکر و اندیشه دارن. بله. پس میگه اون محبتی که در اون زنجیره که ناگسستنی بله. هست رو داشته باشید. باشه. هیچ چیزی رو اجازه ندید که اینو بشکنه. هیچ چیزی رو متمرکز به این موضوع بشیم. اگر در سال گذشته به طور خاص ایمانداران مسیح، اگر در سال گذشته به هر دلیلی با یک همباور خودت به هر دلیلی این رابطه شکسته شده، این رابطه رو در حضور خداوند به صلح و شفا برسون و نیز با اون شخص این رابطه رو آغاز کن. ایجاد این رابطه عاشقانه نمیخواد به ما اینو بگی که ما حالا که این رابطه ما بخشیدیم همدیگر و به هم صلح کردیم معنیش این هستش که حالا ما مثل سابق با هم رفت و آمد داشتیم، چون خیلی هستم میگن آقا من با رابطه با فلانی آسیب میخورم. میخورم برای خب شما اگر آسیب میخوری یا برات مقدور نیست مثل سابق باشی، فقط اجازه نده در وجودت کینه ای باشه و به ریا نباید با دیگران دوستی کنیم. این ریاکاریه. باید ببخشیش که اگر تو خیابون دیدیش، توی جای دیدی، باهاش صحبت کردی، سلام علیک کردی، واقعا این از تمام وجودت باشه که اونو دوست داری. همون گونه که در انجیل مرقس ما میخونیم که عیسی مسیح میگه هر چقدر خودت دوست داشته باش منو دوست داشته باش و هم هر چقدر خودت دوست داری همسایت رو دوست داشته باش. پس این باید با عشق باشه، در ریا نباید باشه، چون اگه در ریا باشه بازم ما یه قولی رو بستیم، چون تو این محبت زنجیره‌ای قرار نداریم. بله. فراموش نکنید که با غریبه ها مهربان باشید و از ایشان پذیرایی کنید. آمین. زیرا بعضی ها با این کار بی آنکه خودشان متوجه باشن از فرشته ها
پذیرایی کردن. آمین. پس بنابراین دوستی ما نباید محدود باشه که فکر کنیم من فقط باید همباور خودم رو، هموطن خودم رو، بله، همسایه خودم رو، همکار خودم رو، خانواده خودم رو، آنچه که به من به نوعی وست میشه محبت کنم. کلام خدا میگه این دیگه محبت نیست، این بیزینسه. بله. این بده بسونه داریم انجام میدیم، این چیزی نیستش که خدا انسان. محبت خدا تعریفش در انجیل یوحنا 3:16 است که اعلام میکنه که خداوند اونقدر یعنی ثابت میکنه. بله. اونقدر یعنی ثابت شدن عزیزان. اونقدر این نیستش که بگیم وای چقدر، بله، حدود نداره، محدود نداره. اونقدر یعنی ثابت میکنه، داره میگه، میگه اینقدره. ببین داری میبینی من پسرمو دادم، وعده نمیده خدا، میگه آنچه که گفتم انجام شد، اونقدر شما رو دوست دارم، بشر رو دوست داشته، جهان رو دوست داشته که یگانه پسر خود رو میگه داد، تمام شد، وعده نداده. پس محبت ما باید وعده‌ای نباشه. چون وقتی وعده‌ای بشه آسیب به رابطه میزنیم. دوست عزیزی بود سالها پیش من میگفت بعد از وقتی من یه چیزی رو میگم میخوام بدم برای کلیسا یا برای خودت لطفاً سریع بگی. گفتم چرا اجازه باید بدی منم روش فکر کنم؟ میگفت نه، اگه نگیری من پشیمون میشم. واقعا قلب خیلی بسیار خوبی داره و داشت، اما میگفت من این میرم ناامید میشم. حالا کسی باش صحبت میکرد، خودش فکر میکرد. خب ما نمیتونیم به عنوان یک ایماندار این گونه باشیم. نه. یعنی هنوز ما قسمتی از زندگیمون شفا نیفته، شفا نگرفته. نه. و به خاطر اون موقعیت هایی که در دوران کودکی، آسیب هایی که در دوران کودکی خوردیم و اسارت ها و بند هایی که در دوران کودکی بله. داشتیم، هنوز بعد از ایمان هم داره ما رو تهدید میکنه. باید مواظب باشیم. بله. خیلی ها برادر مثلا قول میدن به خاطر که کسی رو از سر خودشون برونن. بله. مثلا یه قول علکی میدن بهش. بله. اون میره با اون قولش چی برنامه ها برای تو ذهن خودش میسازه. بله. برای زندگیش که همه چی خراب میشه. بله. به قولی نویسنده میگه امید ندادن بهتر از امید واهی به مردم دادن، چون که یک امید، امید واهی میتونه شخص رو تا مرز خودکشی برسونه، وقتی نتیجه نمیگیره. برای کسی امیدی نداره، نداره دیگه، چه بسا که میبینه هیچ جایگاهی نداره، بره تلاش کنه، واقعا باز به موقعیت دیگه بتونه خودش رو اسیر اون قسمت بکنه. حالا یا به عنوان اینکه بتونه نزدیک اون موضوع بشه که یک امیدی رو از شخصی، از یک موقعیتی بگیره. اما کسی که بهش امید واهی میدن دیگه ریلکس میشه دیگه. آره دیگه، فقط منتظر دیگه. آره منتظر اون زمان هست. این خیلی بدیه. ممنون، مرسی که این. بله میفرمایید. زندانیا را از یاد نبرید. بله. با ایشان طوری همدردی نمایید که گویا خودتان نیز در زندان هستید. پس نگاه کنید، بیایم امسال سالی باشه برای ما که به این نکات لطفاً توجه کنید. خواهش می‌کنم اینو برکت زندگیت بگیر هموطن عزیزم. حالا چه به مسیح ایمان دارید و چه مسیح ایمان ندارید، این در اصل رهروی باشه برای اینکه بتونید توی ملکوت خدا مفید باشید. محبتت به نزدیکانت باشه، محبتت به غریبه ها باشه، حالا داره میگه محبتت به زندانیا باشه، کسایی که اصلا شما رو نمیشناسه، هیچ رابطه ای هم باش نداری. نه. یک شخص غریبه شاید به شما رجوع کنه، ولی یک کسی که تو زندان هست که به شما نمیتونه رجوع کنه، این شما هستید که باید به اون رجوع کنید. چقدر هم خوشحال میشه. بله. پس نگاهی داشته باشین، براشون دعا کنین. خیلی از هموطنان عزیز ما هستن که شاید بهترین صحبتمو اصلاح کنم، خیلی نه، کمتر از هموطنان عزیز ما هستن که مسیح ایمان آوردن، چون وقتی فکر میکنم خیلی نیستن، که این اندک افراد تصور میکنن اگر ما برای آزادی زندانی ها دعا کنیم، اگر ما بخوایم به دولت نظام جمهوری اسلامی اعتراض کنیم، چرا باید زندانی سیاسی داشته باشیم؟ چرا دیگر باورمندان باید به خاطر باورشون زندان باشن؟ چرا هنرمندان ما باید به خاطر نوع هنرش و طرز تفکرشون زندان باشن؟ چرا مسیحی ها باید زندان باشن؟ ما سیاسی هستیم. میگن نه، فقط شما یه دعا بکنید، هم برای این دولت دعا کنید که داره ظلم میکنه و هم دعا کنید برای اون زندانی. پس بقیه کارمون چی میشه؟ من باید به زندانی ها سر بزنم، من باید اعتراض بکنم در این مسیر برای زندانی ها. در قرنسات که محبت نیستش، که چه نوع محبتیه؟ و این نویسنده نامه عبرانیان
صحبت از محبت به زندانیان رو دیگه میگه این حکمت روح القدس هست به ما میاموزه. آمین. که ما چگونه میتونیم دعا بکنیم براشون که بسیار عالیه و میباید به نظر من اعتراض بکنیم به اون بی‌عدالتی که به اون زندانی ها شده. مسلما در زندان کسایی هستن که توی موقعیت هایی بودن که تحت یک قوانینی زندانن، کسی رو کشتن، خیانت کردن، دزدی کردن، قابل درک هست. خب ما برای اونها دعا میکنیم، اگر برای اون مقدور هست بهشون سر میزنیم، خبر خوش نجات رو به گوششون میرسونیم، که میدونیم که در کشور ما ایران چنین چیزی خیلی سخت است، اما شاهد بر این بودیم، روی اینترنت هستش که بعضی از زندانی ها به مسیح ایمان آوردن و حتی برنامه‌هاشون پخش شده و حتی اعدام هم شدن و اعلام کردن که ما میدونیم که جایی که داریم میریم جای خوبی هست، ولی پذیرفتن که خلاف کردن، اشتباه کردن، حالا دارن تونشو میدن، بله، جریمهشو میدن، اما چون به مسیح ایمان دارن، این ایمان هم دارن که میرن در حضور خدا، بله، فیض خدا میرن جایگاهی که چه بسا اون قاضی که ایشون رو محکوم کرده، اون نگهبانا، اون زندانبانا وقتی بمیرن میرن برای داوری، ولی ایشون شخصی که مسیح ایمان میآورد و توبه میکنه، ایشون بدون داوری میره در حضور خداوند. بله، در غم و رنج مظلومان شریک باشید، زیرا خودتان میدانید که ایشان در چه حالی هستند، به چی میکشند. بله، خب پس حالا داره یه نگاه دیگه به ما میده، بله، که ما جامعه رو نگاه کنیم. یعنی ما نمیتونیم بگیم خب خدا رو شکر، ما خدا رو شکر میکنیم، ما از ایران اومدیم دیگه، تو اون اسارت ها نیستیم، تحت فشار اقتصادی توی ایران نیستیم، تحت اون محدودیت هایی که تو دولت جمهوری اسلامی هست نیستیم، خب دیگه اینجا باید به فکر خودمون باشیم، بله، زندگی خودمون، فراموش کنیم که آره توی ایران داریم میبینیم، اگر اشتباه نکنم یه آماری من چند وقت پیش گرفتم، 11 میلیون ایرانی زیر فقر دارن زندگی میکنن. 11 میلیون میلیون، یعنی این رقم خیلی که این همه ثروت، بله، داره، این واقعا توی جمعیت 80 میلیونی خیلی، امیدوارم که این آمار اشتباه باشه، ولی 11 میلیون زیر فقر، فقر نه، زیر فقر، سقف فقر دارن زندگی میکنن. خب نمونهش هم داریم میبینیم، کسا که توی شبا تو کارتون میخوابن، توی جوبای آب میخوابن که خوش شده، توی قبرها میخوابن. آیا من به عنوان یک شخص ایرانی که خدا اجازه داده توی ایران به دنیا بیام و خدا قلب من رو لمس کرد، به مسیح ایمان آوردم، آیا غیر از دعا من به عنوان فرزند خدا که خدای من اقتدار و اتوریتی داده، من کار دیگه نمیتونم بکنم؟ آیا بیرون از این کشور من نمیتونم اعتراض کنم؟ آیا نمیتونم پولی رو جمع کنم بفرستم کمکشون کنم؟ شخصی که مورد تایید هستش، امین هستش، به توسط اون یکی از هوملسای توی ایران رو، یکی از کسایی که کارتون خواب هستن رو دستگیری کنم؟ آیا نمیتونم من اعتراض کنم، نامه بنویسم؟ توی اروپا زندگی میکنی، فرانسه هستی، انگلیس هستی، سوئد هستی، آمریکا هستی، از دولت اونجا کمک بخواید و ما یک نماینده باشیم برای مردممون که در ظلم هستن. همون گونه که این نویسنده داره میگه دیگه، اینکه ما این نمیگیم، این که کلامی خدا هستش و این نویسنده با هدایت روح القدس اینو داره میگه. آیا ما نباید، اگه ما صحبت از این بکنیم، ما سیاسی هستیم، ما افرادی هستیم که دیگه از چارچوب کتاب مقدس اومدیم بیرون، خیلی باید هوشیار باشین. امیدوارم به عزیزان بر نخوره، اما متاسفانه لابی های مسیحی جمهوری اسلامی هم داریم، خیلی کمن، اما هستن کسایی که خواسته و نخواسته اینا لابیگری میکنن، بله، و سعی میکنن جمهوری اسلامی رو به نوعی نشون بدن که از موضوعاتی هی اونا رو بترسن، میگن آره اگر شما اعتراض کنید به دولت جمهوری اسلامی، کلیسه ها رو میبندن. خب کلیسه ها رو که بستن، نه، میان میریزن تو جلسات خانگی مسیح. خب بازم که این کارم که دارم میکنم، آخه ایماندارا رو زندان میکنم، خب ایماندارا که زندان میکنم، میکشن، خب میکشن، بازم دارم میکشن. چون ما هر چقدر مجال به شیطان میدیم، که کلام خدا میگه مجال به شیطان ندید، ما هر چقدر مجال به شیطان بدیم، یعنی به دولت جمهوری اسلامی بدیم و حتی میخوام بگم به حکومت‌های اسلامی،
قدرت اسلامی که پشتش در اصل روح سیاهی هستش، پشت بانه اسلام شیطان هستش، هر چقدر مجال بدیم اونا بیشتر حمله میکنن، بیشتر به ما آسیب میرسن. حکمت در این هستش که دعا کنیم حتما، ولی دعای درست بکنیم. بله، دعا باید بکنیم، همون که مسیح گفت نهیب بدیم، نهیب بدیم به نام دعا کنیم در نام عیسی مسیح، نهیب به این دولت و تمام حکومت‌های اسلامی و قدرت‌های اسلامی بر روی زمین باشه که اینها نتونن باعث هلاکت مردم بشن. بنابراین ما مسئول هستیم، همونطور که نویسنده میگه من و شما هم وطن عزیزم باید یه کاری بکنیم. ما خدمتمون مشخصه، داریم اینجا این آگاهی رو میدیم، در کنار این اعتراض بتونیم اعتراض خواهیم کرد، کمک بتونیم حتما کمک کردیم تا امروز و بازم خواهیم کرد. اما شما هموطن عزیزم به عنوان شخص مسیحی از خودت سوال کن، شما چی کار میتونید بکنید؟ شما میتونید برنامه بذارید امسال من کمک یک شبکه خواهم کرد، شبکه مسیحی، که این شبکه مسیحی بتونه خبر خوش نجات به هموطنانمون برسونه، بتونه باعث بشه که توی ایران تحولاتی بشه، مردم آگاه بشن از این ظلم و ستم دران. ولی ساده ترین کاری که ما میتونیم بکنیم اینه که با هم متحد بشیم و دعا کنیم برای سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی. سرنگونی یعنی نهیب دادن به دولتی که داره به مردمش ظلم میکنه، به دولتی که باعث فقر و فساد شده، به دولتی که درها رو باز کرده برای گناهان بسیار و اینکه مردم اعتمادشون از حقیقت و خدا نیز برداشته بشه. بله ببخشید. به هر حال مسئله اینا همه هست، ولی ما کلن خود ایرانی ها بایستی از اون فرهنگی که میان فرهنگ خودشون رو فراموش نکنن، از اون وجدانی که قبلا داشتن زمان شاه داشتن باید فراموش نکنن. براب. باید خودشون دست به دست هم دیگه بذارن، خودشون باید هم دیگه رو کمک بکنن. بل. دولت ها میان میرن. براب. دولت ها هر دولتی باشه میاد میزنه فقط بل. خودشو ببره بالا. درست. ولی ما که دولت نگاه بکنیم همه ما بس از وجدان میافتیم، از اون فرهنگ میافتیم، از اون همه چی ما میافتیم. درست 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 بفرمایید که ما نسبت به همدیگه مسئول هستیم. واقعا به ازدواج خود و به عهد پیمانی که بسته اید وفادار باشید. آمین. و شما ببین الان خب یک شخص مسیحی میدونید مطابق کلام خداوند، کلام خدا میگه زن و مرد با هم وقتی همگر دوست دارن یک بشن، یعنی یک عهدی ببندن. و میگه خدا همچون ریسمان سوم بین آنها هست که هرگز گسسته نشه. پس این عهدی هستش که در اصل موقعیتی رو داره، زن و مرد و خدا با هم دیگه، و هرگز گسسته نخواهد شدش. و اجازه نباید بدیم هیچ تبلیغی، هیچ باوری، هیچ حس اشتباهی باعث جدایی مرد از زن بشه و باعث این بشه که این فاصله ایجاد بشه. لذا ما داریم میبینیم در مذهب کاذبی که اسلام داره موضوع صیغه رو عنوان میکنه که تا 4 زن رسمی میتونه داشته باشه و بیشتر از 100 نفر هم صیغه میتونه داشته باشه. این قانون عهد شکنیه، این قانون 100% از طرف شیطانه. 100% چرا باعث عهد شکنی خواهد شد، باعث خیانت خواهد شد. آنچه که کلام خداوند سخن از عهد میکنه اون ضدش هست. حالا شما نمیتونید بیاد بگید که نه خدا نظرش بعد از عیسی مسیح عوض شد. حالا بعضی هستن که به خاطر که راحت گناه کنن خیلی راحت توجیه میکنن، وجدانشون رو توجیه میکنن، انسانیت رو توجیه میکنن، کلام حقیقی خدا رو توجیه میکنن. یه عزیزی رو من بشارت دادم، خیلی وقت پیش بشارت دادم، گفت وقتی انجیل رو خوندم دیدم خیلی سخته، ما تو اسلام اینقدر سخت نیست شرایط برامون، ما یه نماز بلند میشیم میخونیم ولی واقعا همه چیز برای من آزادیه، شما اینجا بد جوری ما رو برده زن دارید میکنید توی انجیل. گفتم نه، کلام خداوند دیز در نامه غلاطیان 3:28 اعلام میکنه زن و مرد یک هستن. یک هستن، بله. نه قرار هست زن برده مرد بشه و نه مرد برده زن بشه، بلکه هر دو در کنار هم هستن و هر کدوم مسئولیت های مجزایی دارن نسبت به همدیگه، نسبت به خانواده و نسبت به جامعه. مسیحیت این گونه تعریف میکنه. اما چون تو اسلام فضا برای مرد بسیار بازه، حتی ما در
خود قرآن سوره نساء آیه 34 داریم که میگه وقتی زنت گوش نمیکنه تو او رو میتونی بزنی، کتک بزنی. ولی خب ما تو انجیل مسیح چنین چیزی رو نداریم که بخواد چنین دست رو عمل بده. واقعا تو قرآن دست رو باز گذاشته برای مردانی که متاسفانه به حق خودشون قانع نیستن و میخوان بیشن. و بدتر از این اینه که زنهایی هستن که نخونده این قرآن رو قبول دارن و رفتن زیر بار بردگی. برای همین واقعا امیدوارم به هموطنان عزیزم برنامه خواهد، ولی یه زن مسلمان هرگز نمیتونه از وجود حق زنی خودش دفاع بکنه، چون زمانی یک زن میتونه از خودش دفاع کنه که ببینه باورش کجاست. اگر یک زن باورش اسلام باشه هرگز به عنوان یک مسلمان آزاد نیست، و اگر اسلام رو و قوانین اسلامی رو نوع دیگه‌ای داره تعریف میکنه این توجیهات خود فریبه، داره خودش رو فریب میده، چون نمیخواد بره تحقیق کنه، نمیخواد بره کنجکاوی بکنه و میخواد رو اون کاردکس ذهنی خودش از دوران کودکی لذتی که از اون باورش برده باهاش باشه و از اون ترسی که درش هست نسبت به اینکه اگر الان بگه من مسلمان نمیخوام باشم میخواد. چند وقت پیش شام دیدی روی یوتیوب دختر جوانی رو دیدم که بی‌حجاب بود و خیلی هم آرایش کرده بود و اعلام میکرد، میگفت قرار نیستش که هر کسی آقای خامنه‌ای رو دوست داره حجاب داشته باشه. و من نگاه کن حجاب ندارم، آقای خامنه‌ای هم دوست داره. میبینید اگه به خود خامنه‌ای بگن پشت تلویزیون مسلمه خامنه‌ای اعتراض بکنه، بله. میگه نه چنین چیزی نیستش، چون اون باورش اسلامه، اسلام رادیکاله. و این زن از اون جایی که این دختر از اون جایی که نمیدونه و درک درست نداره، حالا چه بسا که جزء روال‌های سیاسی و موضوعان جمهوری اسلامی هست که به نوعی دیگه دارن عمل کنم، ولی میخوام اینو عرض کنم خدمتتون که متاسفانه اون کاردکس مغزی ذهن انسان وقتی که پر میشه از یک باور اشتباه، حتی وقتی شخص علامه ده هم که بشه، پروفسور هم بشه، هر تو هر کجا قرار بگیره، باز میبینی که اون باورهای اشتباه روش کار میکنه. حالا ما رو اسلام داریم صحبت میکنیم، میتونه رو هر باور دیگه ای باشه، ولی این درست نیست. یک زن مسلمان باید مطیع خود اون کتاب قرآن باشه، همونطور که یک زن مسیحی باید مطیع انجیل مسیح باشه، که این درستش هستش. پس ما نمیتونیم نه انجیل رو توجیه کنیم نه قرآن رو. اینجا صحبت از محبت کرده، من نمیتونم اینجا بیام به شما تعلیم بدم نه شما نبخشید، نه شما محبت نکنید به خاطر این، نه کلام خداوند میگه تا نبخشی بخشیده نخواهی شد دیگه توجیه. یا من میتونم بگم من کلامو قبول ندارم، تمام، وسطی وجود نداره، نه وسطی وجود، اگر من پذیرفتم از این رو سال جدیدت رو خواهش میکنم هموطن عزیزم با یک اندیشه تازه تر و جدی تر و حقیقی تر باز کنیم نسبت به عهدهای خودمون به عنوان یک زن مسیحی، فرزند خدا، متعهد هستیم، ببخشیم، محبت کنیم، عهددار باشیم، همه رو دوست داشته باشیم. و کسی هم که خب باور دیگه ای داره به عنوان یک زن به اصطلاح مسلمان، که ما این مجوز رو داریم در تو مسلمان صحبت کنیم، چون خودمون از بکران اسلام اومدیم یه زمانی و کشور ما متاسفانه این باور دروغین بر اکثر افراد هستش، در این رابطه ما این مجوز داریم صحبت خواهیم کرد برای اینکه آگاه بشن هموطنان عزیز ما. یک زن مسلمان هم اگر بخواد مسلمان باشه باید مطیع خودمون قرآن باشه، نه قرآن توجیه شده، نه قرآن لیبرالیستا، نه قرآنی که میان به نوعی دارن یک شکل دیگه رو به اون زشتیش میدن و آرایشش میکنن و تو یک جایگاه دیگه قرارش میدن، نه خود هرچی توش نوشته. الان همین سوره نساء 34 که عرض کردم خدمتتون بدون توجیه خب برید بخونید. حالا بعضی هم میگه نه این کتک، این تنبیه، یعنی مثلا اینجوری نازش کن. میگم بابا مگه خود خدا نمیتونست بگه نازش کن؟ داره میگه تنبیهش کن، پیشش نباید بخوابی، همبستر نباید بشی و بعدم باید تنبیهش کنی. آقا چهار تا زن که گفتن منظوری نیست، دوباره یه جور دیگه میگه، صیغه رو یه جور دیگه میگه. اصلا خود جمهوری اسلامی چقدر افتضاح به بار بردن
که متاسفم اینا که ایرانی نمیتونن اصلا... باشن که بیان بگن جهاد صیغه مومن زن. این یعنی جهاد چی؟ یعنی مبارزه خیانت به خانواده و اسلام کانون خانواده رو با صیغه و با ازدیاد زن در خانواده میخواد از طرف شیطان دیگه میخواد کانون خانواده و کانون عشق و محبت رو از بین ببره. نگاه نکنید به چهار تا از این آخوندا که خودشون هم فریب خوردن. این بیچاره ها هیچی نمیدونن. اگر میدانستن مطمئن باشید که زودتر دست بالشون از این دین کثیف میشستن و یک باور دیگه ای پیدا میکردن. خود اینا هم نمیدونن و یا شرایط دنیا اجازه نمیده، موقعیت اون قدرت و مقام و نیازهاشون اجازه نمیده. اگر کسی بدونه واقعا این اسلام و این قرآن تو چه جایگاهی قرار گرفت که باعث تلخی و عهد شکنی ها میشه، هرگز اون رو نخواهد پذیرفتش. با تشکر از شما، حالا اگه توی وقت دیگه شد بیشتر ادامه خواهیم داد. با تشکر از شما هموطنان عزیزم، تشویقتون میکنم که نامه عبرانیان باب 13 رو لطفاً بخونید و این رو به عنوان برکت زندگیتون قرار بدید که در سال جدید باشه و موضوع عهدشکنی هایی که در سال گذشته پیش اومده برای شما، بین شما، همسرتون، فرزندانتون، همسایتون، همکارتون، حالا ایشون که به شوخی گفتن 10,000 دلار، حالا ما به شما 10,000 دلار رو میدیم، بله، اما روزی 1 سنت بیا در خونمون بگیر. اوه نه دیگه، چه چقدر میشه؟ من عمر نمی کنم. من کار ندارم، شما امید خدا عمر کنید. ما روز 1 سنت میگیم شما بیا در خونه ما بگی تا 10,000 دلار، در که ما می عهدی که شما گفتید ما که خبر نداریم، ولی عهد شما رو صفر کرد و در این راستی زندگی کرد. در انتها حالا یه چیزی می‌خواستم هم بگم. شما مطلبی دارید بگید و همین هم می‌خوام لطف کنید یک دعای برکت در انتها برای هموطنان بکنید. بفهم در فیسبوک دیدم من یه خانم با حجاب بعد داشت روی نمکن نشسته بود، داشت تلفنی صحبت میکرد، فقط این روسری رو سرش بود، تمام پایینتنش همه معلوم بود. یعنی میگم که کسی که تو اسلامه فقط باید روش روسری موهاش مشخص نشه. آره نکنه عدم آگاهیه، ولی تمام بدنش معلوم بود. نکنه موضوع گرفتاری های انسان به خاطر عدم آگاهیه. ما یه درسی رو داشتیم از هموطنان، هم خواهش کنم چون مطالعه نمی کنن. برابر نکنه ما یه درسی رو داشتیم که نگاه پیروزمندانه بود، همین اواخر تموم کردیم که به چند تا موضوع ما پرداختیم. یک، آگاهی پویا، ایمان پویا، امید پویا، اقتدار پویا. 4 تا موضوع رو که این موضوع حیاتی برای یک زندگی سالم هست و موضوع حیاتی برای یک ایماندار هستش که نسبت به مسیح البته این ایمان رو داره باز میکنه. تشویقتون میکنم روی یوتیوب میتونید ببینید، عزیزان روی فیسبوک هم گذاشتیم و از همچنین از شبکه پارس نیز ما یک شنبه ها به وقت ایران ساعت 10:30 شب، 10:30 صبح و ساعت 5:30 بعد از ظهر یا 6 فکر میکنم پخش خواهد شد، میتونید ملاحظه کنید که خیلی مهم هست که ما این آگاهی که برادرمون اعلام کردن آپدیت کنیم. اگر شما به عنوان یک مسلمان هستی باید باورتو آپدیت کنی. اگر چه نوع مسلمونی هستی؟ ما همه مسلمانایی بودیم، من خودم از بک‌گراند مسلمان چی بودیم؟ مسلمان در گوشمون اشهد گفته بودن بودیم، تحقیق نکرده بودیم. هیچ چی رو بلند نباشه فایده نداره. مثل مسیحیایی که بچه هستن تو دوران کودکی بردن تعمیدشون دادن بدون تحقیق، میگه من مسیحیم. نه، شما مسیح زاده ای، مسیحی نیستی. ایماندار مسیح میباید تحقیق کنه، با تحقیقات حالا باید بره تعمید بگیره، باید تولد تازه رو بگیره. یک مسلمان هم همین گونه هستش، یک مسلمان باید بره آگاهی شو به دست بیاره. آیا واقعا این چیزی که دارم میگم، اگه ما میایم اینجا میگیم الله خدا نیست، یه دفعه عصبانی نشو، برو ببین واقعا الله خداست یا نه، یا الله یکی از بت‌ها بوده توی کعبه در عربستان. البته تو ذهن ما ایرانیا میگیم الله، الله اون اللهی نیست که عربا میگن، ما الله رو اون خدا میدونیم بعضی در فکر ما ایرانی ها، ولی اشتباس، ولی ما اون خدای اصلی رو قبول داریم. نه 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 نه، باید خیلی هوشیار باشیم، خیلی باید هوشیار باشیم. ما نمیتونیم این گونه، من نمیتونم، شما شاپور جان هستی
یه اسم دیگه بذارم، کلام خداوند به ما میآموزه که چون در هر صورت داریم بوتر صدا میکنیم، اسم خدای زنده یهوه است و ما میدیم داریوش، کوروش بزرگ، همه اینا یهوه میگفتن و ما باید بدونیم اون چیزی که اسمش هست باید بذاریم. شما نکنید انقلاب که شد الله اکبر گفتن، هنوزم میبینم که بعضی از عزیزانی که مخالف نظام جمهوری هستن هم روی ناگاهیشون بازم میگن الله اکبر. شما با این الله اکبر ایران رو نجات نمیدید. الله اکبر نیست، بزرگ نیستش عزیزان، یک تیک مجسمه کوچیک از مجسمات مختلفی داره. هوشیار باشید عزیزان، الله خدا نیست. اگر اونو صدا میکنی عذر میخوام، ببخشید، شیطان رو صدا میکنی، چون بت ها از طرف شیطان هستن. ما باید نام یهوه خدا رو، و کلام خداوند هم میگه نام یهوه را بخوانید. پس تشویقتون میکنم امسال بزنیم سال تحقیق، امسال بزنیم سالی که وفادار به عهدهای خودمون باشیم، اما همون گویه برادرم گفت آگاهیمون رو زیاد کنیم، اون موقع اهدار بهتری خواهیم. من میگم که اگه یه مسلمون هم میخواد مسلمون بمونه اشکال نداره، ولی واقعا بره بخونه همه اون چیزهایی که تو قرآن هست، قبول بکنه، بگه آقا من یه مسلمونم. خب اون دیگه انتخاب خودشه، میشه داعش دیگه، انتخاب خودشه، کاری نداریم ما. ولی اون انتخاب خودشه، من دیگه نمیتونم. من چیز آگاهی که شما دارین میدیم بهش، ولی اون انتخاب زور نیست. خداوند آزادی که ما داده هرگز ما نمیخواد بگیره. ولی همون که شما فهمیدید، باید همه چیز با آگاهی باشه. میشه یه لطف کنید پس یه دعای برکت برای سال جدید عزیزان بکنید و عزیزان رو تشویق میکنم لطفا با دعای شاپور عزیزان متحد بشید به آن علاقه خودتون نسبت باورتون که حقیقت برای شما آشکار بشه و اون عهدی که با دیگران بستید در این سال نسبت به اون عهد وفادار بشید. بفهم خواهش. خداوند شکرگزارم برای این لحظه‌ای که با ما اجازه دادی خداوند، در نام تو آمین. بتونیم صحبت بکنیم خداوند، شکرت میکنیم ای روح القدس عزیز که ما رو هدایت کردی و حمایت کردی ای خداوند. خداوند امسال میخوام سالی پر از برکت برای تمام عزیزان ایرانی باشه خداوند، برای ایران من باشه خداوند، برای آمین. همسایگان ایران باشه خداوند. امسال سالی باشه که خداوند خوشی بیش از حد به دلهای مردم بشینه ای خداوند، به تو خدای یگانه رو پرستش بکنن ای خداوند، واقعا تو خدای زنده رو پرستش بکنن تا آمی. بفهمن تو خدای زنده چه وعده‌ای به ایرانی ها دادی. بله. خداوند طبق وعده، طبق کلام ای خداوند، ایران دوباره بلند کن و سر بلندش کن خداوند، به قدرت نام عیسی مسیح و به خون عیسی مسیح محافظتشون کن ای خداوند. همچنین آمریکا رو خداوند، که ما اینجا زندگی میکنیم، دولتاشو خداوند در دستای خودت بگیری خداوند، بگذار که اینجا با امنیت باشه و در تمام دنیا خداوند امنیت و آرامش تو برقرار بشه. امسال سالی پر از برکت برای تک تک ایرانیای عزیز من باشه خداوند، سالی باشه که نیکویی تو رو ببینن ای خداوند، حقیقتا ببینن که در چه کشور ثروتمندی، در چه کشور خوبی زندگی میکنن. آمین. و به ایران خودشون خداوند افتخار بکنن خداوند. آمین. به قدرت نام عیسی مسیح میطلبم پیروزی ایران امسال خداوند، در قدرت خون عیسی مسیح طلبیدم و برای همه عزیزان میطلبم. آمین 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 آمین. با تشکر از شما مرسی شاپور جان، مرسی با اینکه میدونم شما مشغول هستید در این ایام عید، کار شما بیشتر هستش و این لطف کردید تشریف آوردید. وظیفه من بود عزیزی. با تشکر از اتاق فرمان و تشکر از شما عزیزان که ما رو تحمل کردید در این وقت، بازم یک بار دیگه شاد باش میگیم ایام نوروزی رو خدمت شما عزیزان. عزیزان با شماره تلفنی که پایین صفحه مشاهده میفرمایید میتونید با ما تماس بگیرید و تشویقتون میکنم مشروطه بر این که واقعا این برنامه ها رو دوست دارید و دوست دارید ادامه داشته باشه و به طور خاص که نیتمون هستش که بتونیم بریم ایران به فیض خداوند در ایران به راحتی پخش بشیم. اگر براتون مقدور باشه مبلغی رو به عنوان اینکه هر ماه بتونید به ما کمک کنید ممنون میشم که در این قسمت همکاران ما باشید تا مردم ایران با فیض خدا، با آگاهیایی که بهشون میرسه، بتونن آزاد بشن و به فیض خدا یه روز در کشورمون ایران آزاد بتونیم خداوند رو خدمت کنیم و همدیگر رو محبت. آمین. فیض و رحمت خداوند با شما عزیزان باشد و بماند تا ابد الآباد در نام عیسی مسیح. آمین آمین. خدا نگهدار.